برو فرقه چه کنی؟ بشی مریم نیازی نمیخوری؟ نه مریم چه دیگه بخو بشه نیازی اینو؟ دارم تو سامان واصله تا هوا سر نمیده مریم ماما مریم واصله دیگه نمو بابا ایوان گوش موسا شما مثلا ولی که با بیلو نه عصبانی نمیشه ما تشخاب میره مشنا جز ایدی ماما همه شو یه دونه هر شو بزنه حالا سلام علیکم شما ایدی باید بیرو خوشم برندن بیرن سالی بله جو چه کردی؟ هیچی یه رمزم بابا شد یادم به زنم نمیاد ماما چه کردی؟ ماما کار دایی باید چه چه؟ کسی؟ نه نه نرم که اصلا اصلا بنزین یادم میدم میسونمش زی برو بسونش؟ خب خب جمعه یه احساری که ایدمش من خواهده آه؟ نش بخورم نش چه بکنیم؟ کار دارم تو دست چک تاین کن برای تاییدیه با هم تلفن بعد کار کاره ببینم لذات بخدا بعد هم؟ لذات بخدا بعدا چیز بکنم باید یا غذاتو میخوری یا من هیچی برات نمیخوام بشین بشین غذاتو بخور من جایی نمیرم آفرین بشین غذا اینجا بشین عشقم اینجا برو پیش مامانت بشین غذاتو بخور آفرین دختر گل مامانه برای مایکروفرم ماشین آیه هدی یا بابا سیماما هیچ بابا داره بذار غذاتو بخور تا ببرم دوست داری بری شهر بازی؟ آفرین میخوام گردلی برات درست کنم کوچولو کوچولو خودت برداری بخوری دیشب ما کارانیا دیدی داشتی خوشمزه گردلی میخوردی؟ سیب زمینی؟ آره سیب زمینی برای دخترم درست کرد دیگه چی برای درست کردم؟ پیاز آره آوردیش دست ماما مایکروفون که ایدی آورد الو سلام خوبی؟ دوده رو میخوای چی کار کنی؟ ها؟ دوده رو میخوای چی کار کنی؟ مطابق ارسا کار نداری؟ نه
تضمینی کنه ها. تضمینی نارم آقای انصاری. باشه حالا یا من برو باش گوش نده. شاجر باشه گوش نده. گوش نده. پیش قطعی کنی گوش نه. باشه. ایدی مو در قبال تو هیچ ضمانتی نیکنم که اگر خدای نکرده صبح نتری وام پس بدی بخوام بیام یه خمونه آخه بگیرم. نترم وام پس من اول خون بابرند جوابم نه. ببین آقای خالد دارم قشنگ بگم الانم که مرم برو قبل از اینکه چکه بسونیم و شیگم مو هیچ ضمانتی نیکنم مو فقط واسطه ام همین که رأیم داخل بانک ریزم و وام تا الان خام بنه بس نه خود خام نه هیچی فقط ای خام قشنگ سمه فکر چند خواه تو بیای بخاطر که من هرس دی بخاطر که من زجر دی بسی چرا تو روزی که نیچه نمزه به دیوار دوبه چی؟ چه خبر؟ دنبکی رو چی کار کردی؟ جان مامانی کدوم سوپ داری مامان؟ خب پاستا داره نودل اسمش نودل بگو نودل خب نودل دوست داری؟ پچی؟ این پیشنگ نیست ها پیش اون کسی که نودل خریدیم بریم آب میوه انگوری بخریم باشه مامان جان عزیزم فعلا میخوایم با بابا بریم جای کار شهر بازی نمیریم ولی یه جای دیگه میخوایم بریم اگر وقت کردیم دخترمو حتما میبرم شهر بازی چرا که نه الکسیس مهدیه بابا بهش بگیم الکسی جندوز دروازه‌بان پرسپولیس جان کدوما؟ طلا؟ چتر؟ چتر هم چشم تا بارون بعدی برات میخرم نداشتی قبلا؟ نخریدم برات؟ مطمئنی؟ راستی گفتی؟ برو بیاییدی ماشین میو بیرو پارک دست در نکن
دست چند گرفتن است تا باید حواست کار بیشتر و خوش بریزی زلن نرم و چی بیایی نرم میره برای کنم ها؟ من جای خبره برای کنم مگم برای سنم سپری هم برای دقیقه رو بیام برای خلاصی رفت سمن نمانی ها؟ ماشین مانی سمن ایدی 10 دقیقه وقت داری وقت داری یه دقیقه گوشمه به تا یه زنگ به آقای نادری بزنم خب سیر رو رد کنم تا بگم انده به در پشتی برن چه که بنه چون درام به گزی بیارینیش همچون آشنایه خب چه که بی من رئیس بانج بیام یا خوش واری چه که علی سلام خوب آقای نادری دم بانک بسه یا بو ایدی و در پشتی بیان ایدونم ها البته نه که کرکرش کشیه بو فقط این ایزه ها باشه حتما بنا برده برای ای سپان در پشتی بانک با او بره فقط بره بشنوه بینی حضرات داخل شه بره او بیو دیش توجه کی افراتون؟ چرا؟ مو دارم میگم مو زمانت نیکنم چه که به دست دوار کشی رو میگه یه سی خوشه چی گو نه یه تو خوش گفتید یا خوش شدید بیم مستد بارم یعنی اگر اتفاق وسط و نام نیست امیدوارم سر عقل بیا نونم به کی زنگ بزنه خوشحالم است ساری بی میگه که تو بردش باشگاه باشگاهی زامن خودی برو بغل بابا یه رسیدی هم دام گیر ریزیمش خب سلامتی خوشحالی؟ خدا روش سرسی چی دیگه یه چیز از جیب خوشتا بگیر بسیر بای بخیر
چه ماما دستم با سر درد میکنم ایدی میخوام لباسا رو جمع کنم کل لباسا رو جمع کنم باید چه کنم ازم؟ کل لباسا رو جمع کنم چیزه؟ ملی خواب رم سر کار لباسا رو با خود جمع کن برونه بوتین سه بارم چه شکلی؟ تصمیم گیرم یه مدت کلا تمرین یعنی تا زمانی که این لباس تیلا میبرم خب کوی کسا به دلخی با خود برونه بوتین پیشکش یک شهر داری بری لباسات رو جمع کنم دوباره شروع نتازیت محضرت بوسی اذیتت نکنم گوش به تا زمانی که به دکاریت نداری تا زمانی که متوجه نبی این بچه‌ای که میشکم منه مال هم حسایی و مسئولیت شما بپذیری و هر کاری رو سر خود نکنی ما واقعا نیکشم بیار دکتر هم بگو استرس خونی سای نیترم همش واسه میرم و فکری بون ایدی چه که ایدی چه نکه میخوام با آرامش زندگی کنم خب یه چند وقتی به هم دادیم من بسه چون؟ یه چند وقتی من هیچ کاری نکرد فقط دلم میخواد یه چند وقتی به هم دیر بود چی بودی واسه ایتان؟ هیچ دیر بود دوست ندارم دلم میخواد آرامش داشته باشم فقط یه چند وقتی به هم دیر بود ما آرامش ریزم؟ آرامش بریز به یک ها واسه با تنم رفتن محمدی درستی واسه تو؟ شاید درست صبح شاید درست صبح من نیترم من واقعا نیترم فقط صرفا به خاطر یه کمکت که ماما بسونی که صبح نداره بگی فاطمه چشگان پشت پازه و نونم پشت ما خالی که زمان گرفتاری بلوم کردن نه عزیزم همچین چیزی نیست همین حالا هبتی گم تنه بخیر ما اینو بیار تا من لباسم تنه بخیر ما رو بسلامت ببین یه چند وقت اقام دور بیام نکن مامان برو تو اتاق خوابت با وسایلت بازی کن من میخوام بابا باید یکم صحبت برو دورت بگم فکر نکنم چیز زیادی بخوام اقام یه چند وقت خم دوست دارم سایه کسی دم زندگی نه بدیگم اگر بدیگم بگه ها بدیگی تنها میدونم خیلی سواش لنات خم تا الان قبل اینکه تبی چی کردم از این بعد همون کار انجام دارم لباسات تجمع میکنم لطفا یه چند ماه تا زمانی که به دیت صاف نکی نیویرم به دیل من حساب چه با اون رسانه دارید دیدم شده ایگو متوجه نیوگم چی گم یا تو اصلا حالت خون نیست حالت خون نیست واقعا خوبه چی کنم چش تو از این گرفتاری داری رو میگه گرفتاری ده وام خیلی هستی با بهره 23% فهمی یعنی چه؟ نیدمشو باید هم بدیش من نیگم نیدیش ایگو میخوام آرامش داشتم آرامش سی خوم سی بچه‌ای که میشی کمه نیترم توانایی که دوباره بحث پیش بیا دارم انتی خیلی منو اونه خون کنی یا سارا؟ عزیزم بله میخوام تنمونت خود بکنم باید بره بیرون میخوام آرامش داشته بام اگر مسید مهمم اگر این بچه‌ای که میخوام منه سیت مهمه بل آرامش داشته بام ایدی بل آرامش داشته بام هر روز یه دانس سر خام ایجاد نکنم بگم این اتفاق سیه بسه و اتفاق سیه بسه منیرم کنه به این مونه زنی بیرون نیره و تمام واقعا دوست دارم که هیواستم یه حرفینه 100 بار ست تکرار کنم چه مثلا؟ ایگم مخواد نگو خواهم جدا بگم گم یه مدت ترک کن برای وقتی گرفتاری ندرست و بیو من نیترم اصلا تحمل کنم اینطوری که تو هی پیشره واقعا نیترم تحمل کنم نه چیز بدی دارم وقتی خواهم نکنم من نه چیز دیگه فقط نیترم نیترم چجوری بگم با چه زبانی بگم ده کشش نارم ده مغزم نیکشه
هر روز یه گرفتاری سیم پیش بیا، هر روز بگم با این اتفاق افتاد فدای سرم، با این اتفاق افتاد فدای سرم. تا زمانی که خودت نشناختی، تا زمانی که نفهمی یه زن چه خاصیتی داره، یه زندگی چه خاصیتی داره، تا زمانی که با ما احترام نهایی و یاد نگیروی نیخوام ببینم. خوش میتیاج فقط سخنرانی خوب لیکن ببین حالات از چه بین سخنرانی یا هر چیزی دیگه دوست نارم آقای خالدی. دلم میخواد از این به بعد با تو زندگی کنم. اخوام با آرامش خودمو به چه مزح کنم. این تا دوری که خدا داغمون نخوام زخم. واقعا اخوام آرامش داشته با مدی. این واقعا حرف سنگین سی تو که ایگم دوست دارم آرامش داشته بون. تا اگر واقعا من دوست داشته بوی سی خاطر آرامش ما با هر کاری که به دستت بریا انجامه. با الان با تو آرامش نارم نیترم. متوجه نیو بوی واقعا؟ لباسات جمع میکنم بیا به این خونه بذار سارم همین الانم برم. دیروز تو برم؟ تو بری کورو ایگم از همین الان بری برم. میرسد یه پرلی نشستم لباسات جمع کنم برو. برا فقط باید آباسم التماس ها کنم ما نگم التماس کن. ما کی گم التماس کن؟ گم به این خونه بذار سرم. سرم نمیخواد غلطی کنی آرامش میره آرامش میشه تا بپیچی. من هیچ غلطی نمیخوام بکنم. اینقدر درک و فهم شعور نوری که ایگم میخوام یه مدت بعد دیر بوم. میخوام فرصت بیام با خود. اینجا کار نداری با من؟ کار نکنم؟ من مخابرم دیگه من نمیبینی. به چه من زیاد نگو بیرشی برم. ما بیم. من داشتم ولی مامانی نمیزانه. چی ندارم؟ محبت کنم این نمیزانه. یعنی چه می تو با بچه‌مو صحبت کنی؟ برو بیرون. برو بیرون. اصلا حالت دیتوریو بیده اصلا نمیخوام. ما میره واقعا نمیخوام رفت ببینم. لباست هم بیا جمع کو باید. سی خول لباس را کن. کار من میان اصلا. جمع کو لباست ها باید. نه کارم میان. جمع کو لباست ها باید. برو. خودت همین چند دست لباس. بدو. خدا نگهدار. دستم در نکنه این قپات واسا. دستم در نکنه پا همه چی واسایا. این لباسات مرد شوریت با خود باید. آدم بیشور چه بی خدا آفرین. احمق. اصلا درک شعوری هیچی نناره. اصلا متوجه نیو با آدم بگو چه ایگم با خواهم به آرامش برسان. باش نیگو میخوام از جدا بگم. ادرامش ایگم با یه مدت خواهم به همده دیر بود. یه مدت خواهم آرامش بگیریم. ایگو مرد شور خود. کم زحمت کشیم سید میزنی؟ کم گرم کوریت که پوشاندم؟ والا مثل زنگل مردم باید بنشستم و من پا ببینم سر پا بگم مردم حق وظیفت بره وسیله بسو بیا بره کار کن بیا اینو باید نرم سر کار. ما الان حاملم استرسیم خونی سر باید این کار بکنم اون کار بکنم تا ببینم ایدی آیا خوشخوشانش هست یا نه. چطور ناراحتی؟ به نظر زبان ناراحت بود؟ یه نفر صد خودت بینی آخرشم یه جوری جواب به انگار هیچ کار نگی بر همه کار از وظیفت بی آخرش فهمه بالاخره مقصر خون بیا سر همه چیز کوتاه بالاخره متوجه به چه اشتباه شد. الان خدا به زندگیت را خیلی راحت‌تری زندگیت کنی دیگه. یه ناراحتی یا ناره حالا با خوشحال بوی این نفس راحتی با بکش. همه اشتباه میبی که بچه دارو میامش
بابا رو بیار تا بذارم توش بذارمش ببریمشون خونه باباش. بابایی رفت کجا؟ نمیدونم بابا خبر رفت کجا؟ نمیدونم. این سبا کشید منه؟ لباسا خوشگلی بذار. بابایی رفت کجا؟ بابای دیگه نمیاد. چرا؟ حالم خوب نیست، بیا بریم یکم بیم. ماما اینجا بایسته داره کفشامو بپوشم. برو بالا مامان اینجا. بایدی جمع کردیم بونه که می سرا مشکام دلی خواهم یه آدم بی چشم روبیم یه همه زحمت که شمسیشم هیچ اینی نکه انگار نه انگار وظیفه‌ام بی آخر سرم اینجا که بمونه خواهم بیم سرم اصلا واقعا حالو بده مشکام دلی خواهم اون برای هر وقت بدهیت صدایی بریم حالا چه بکنیم؟ ها؟ بشوام تا زمانی که وام تو تصیح نکی نیو نگیری اصلا بلش که بیارسی چنده؟ بیا بشه تلفن چه اطلاع کنی چند تا در چند تا خواهیم
بشگم خسته بیام از اینکه همش مشکل پشت مشکل سیم درست کردی، از اینکه همش باید واسه بینم من چه گرفتاری ایجاد کنیم دوباره مثلا محلش کنم. نمیدونی چه حرف بدم زد؟ با چه؟ بگم اگه من اصلا هیچ مشکلی ایجاد نکردم، هر مشکلی که ما داشتم 50% مقصر تو بری. ها 50% مقصر ما بیام که نونستم زن داره، مقصر ما بیام که معتاداری بردم کم ترکش دار، مقصر ما بیام که با همه چیز واسم برم چیه موقع سیاه شد دست اشکال نداره موقع. اشکال نداره عزیزم. کفشتو در بیار، بیا کفشتو در بیار. بیا کفشت در بیار. نه مال شما، بیا تو من پاکش کنم بیا. بیا.